در خدمت آقای شیرزی هستی؟ بله. که بینی اسمش هست کاپاریس. آقای شیرزی یک از افرادی است که علاقمند به کشت کاپاریس، برداشت کاپاریس و خابری از نزدیک بینی که چیکار داره منه و چقدر کاپاریس داره و نزدیکتر خیال شیرزی آشنا بشه. برای آقای شیرزی اینجا برشی آقای اینه لیکنه چیز خب درخچیه که نگاه. حداقل 10 سال گیاه بخوردم. این الان خودی همجا آقای شیزی مکمل و 30 سال شاب من خواب خاطر آقای شیزی چه سال بخواب 10 سال که اصلا در این منطقه نیست. 10 سال بله. خب نگاه کیا میویو بیا میوه ایشو هم میوه. ایشا میوه همه‌شون اینه. اسمه بیا آقای میسا بیج همجوری بیا این شلیده بیا نزدیک بیا نزدیک این شلیده ایشو برای قند و چربی هیچ استفاده منه اوشنه که قند و چربی داره کنترل کنترل کنه. یک بار اینجا بلا این برینو بردم. زیاده نعمت خدا ماشاءالله خب بری جلوتر برای بالاتر. خب آقای شیزی چند ساله که از مسئولی دار استفاده بره چجوری آشنا شده؟ من از قدیم پدرم آشنا بودم. چون که من بیدید شو مصرف منه خب من خاطر جمع شده که یک نوع میوه خوراکیه. این میوه درآمد من هم شو 10-15 سال 15 سال میبرم 3 سال نه چربی داری؟ هیچ چیز دارو نه برید حتی هیچ کار ندارو ماش بیا داروی کافاری بینه که چه خواص خوبی داره خب باش جان ایشو پس درمانه چربی روماتیسم ما خیلی چیزا شو مهندس هم گلک نمشمه داره هم بذر نداره هم میوه نداره اینجا تو محصول قشنگ داره او که چشی و از شد تا دم صبح رسون در واسه